Assalamu alaikum everyone. Welcome to Voice of Hazara News. Please subscribe Voice of Hazara News and press the bell icon, turn on the notification so that you will receive videos and updates from Voice of Hazara News. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما السلام عليكم ورحمة الله. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا
تسليما. ما شاء الله ما شاء الله. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه. الله الله الله. فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر. الله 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 ما شاء الله. وما بدلوا تبديلا. الله. ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم. إن الله كان غفورا رحيما. الله الله ما شاء الله. ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء يتوب عليهم. الله ما شاء الله ما شاء الله. أحسنتم ما شاء الله. إن الله كان غفورا رحيما. الله الله. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا. الله الله. وكفى الله المؤمنين القتال. ما شاء الله. وكان الله قويا عزيزا. وكان الله قويا عزيزا. الله الله الله. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد. وأنت حل بهذا البلد. ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان
الإنسان في كبد لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة الله ما شاء الله ما شاء الله وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة الله اللهم ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة صدق الله العلي العظيم اللهم صل على محمد وآل محمد وجل فرجه وبه نستعين إنه خير ناصر و معین. خیلی زیاد مصدق اوقات شما نمیشم، یک چند
رئیس را خدمت شما عرض منم، زحمت شما تمام مستوام والخما مبارکباد عرض منم خدمت آقای استاد قاری زمان کسته که خداوند متعال یک دختری را در زنا عطا کرده، انشاءالله که از کنیزان حضرت زهرا سلام الله علیها قرار بگیره و عمر طولانی و بابرکت عنایت کنه انشاءالله. دمنی نظامی خداوند متعال، دمنی نظامی از کائنات که مو زندگی منیم، مو یک فیزیکس داریم، یک متافیزیکس داریم، یک طبیعت است و یک ماورای طبیعت است و این دودنا حقیقت قدردگی خو مرتبط است. ماورای طبیعت برای طبیعت اثرگذار است. کارهایی که دمنی ماورای طبیعت صورت میگیره و یک حقیقت ماوراء الطبیعی داره، اونا برای طبیعت عالم همیشه اثرگذار است. ماوراء الطبیعی یعنی اون حقایقی که منیش ماده وجود نداره، عاری از ماده است. تجربیاتی صورت گرفته دمنی دانشمندان که ثابت مونه ماورای طبیعت برای طبیعت همیشه اثرگذار است. مثلا امو آزمایش مشهور و معروف را که شما شنیده باشین که اول در ژاپن یک دانه دانشمند مایا برای ذرات آب کسته تحقیقات را انجام میده، مولکولز آب را زیر میکروسکوپ وقتی که نگاه مونه میبینه که او آبهایی که داخل شهر است و انسانها قد از آبها برخورد مونه، اونا مولکولش بسیار بدصورت است، بسیار قیافه ها و اشکال نامنظمی در آن. بعد مورا آبهایی که در کوهستان ها است و اونجاها در دسترس انسان ها نیست، وقتی که اونا را درباره‌اش تحقیق مونه میبینه که اونا مولکولش بسیار خوبصورت اشکال داره، مثل گل وری است، اشکال منظمی داره خلاصه. بعد امی تجربه را در ایران کسته یک دن از دانشمندان ایرانی کسته در تبریز اونا تحقیق مونه. اونا چیکار مونه؟ میگره امو آبهایی که داخل شهر بود و بسیار مولکولش بدنم نشده، اونا را میگره. خب البته اینا را متوجه هستیم مو که بالاخره آب امو آبی که داخل شهرم بوده آب تمیزی بوده، آب آلوده نیست. از لحاظ ظاهری که توخ کنیم هیچ آلودگی ویروسی منش جراثیمی چیزی منش نبوده، خیلی تر و تمیز، اما بالاخره مولکول چی اشکالی بدصورت و نامنظم در اینا. به خاطر چیه؟ به خاطر امو اعمال و رفتار و فعالیت های منفی که در من شهر در توسط انسان ها انجام میگیره، اینا بر از او آبها اثرگذار شده، اثرش در بریزونه. مولکول از اونا بسیار بدنم نشده، آلوده چیز نامنظم اشکال اختیار کرده برید. این دانشمند ایرانی ما چیکار مونه؟ اونمو آبی که داخل شهر را میگیره که اول زیر میکروسکوپ مینه که تو اونک بسیار اشکال نامنظم و بدصورت داره، پورا شاو پیش از او کسته قرآن را تلاوت مونه. یک شب پیش از او آو قرآن تلاوت مونه تا صبح دوباره همو آو را برده دمانی آزمایشگاه. وقتی که دوباره زیر میکروسکوپ توغونه میبینه که خوبصورت ترین اشکال را مولکول از او پیدا کرده، بسیار منظم اشکال پیدا کرده. اینا اثر میده برای از اینا. حالا شما نگاه کن امیرنگا یکی دیگر از علما یک تجربه دیگر کرده بود. مثلا اونا گفته بود که شما بگیرین یک دانه مالتا را، یک پرتقال را بگیرین از غول چی دو نصف کنین کستن، یک نصف من یک دانه ظرف شیشه‌ای بریم دروازه‌اش بند کن و نصف دیگه شر من یک ظرف شیشه‌ای دیگه و دروازه‌اش را بند کن. و زو بعد برای کاغذ بگیرین، برای یک دانه زونا حرف‌های منفی بنویسین، مثلا دروغ، غیبت، تهمت، نمیدونم بزدلی، نمیدونم خیانت، از این چیزا بنویسین. یک 4 دانه فوش هم مثلا زیرش بنویسین. بس برای زو بچسبندن. بس برای یک دانه دیگه ش حرفای مثبت بنویسین، صداقت، شجاعت، ایثار، این زی حرفا مثلا. اور بس برای دیگه ش بعد از گذشت 4-5 روز ما میبینیم که مگه امو
ظرفی که داخل از یک نصف پرتقالی که برش بزمو حرفای منفی نوشتیم در حدود 4-5 روز مگه رنگ از اون پرتقال سیاه شده بود، سیاه میشه، در حالی که او دیگه‌شی مگه بعد از 4-5 روز هنوز تازه بود. با زمین در گذشت بعد از 20 روز اون دیگه‌شی که منش حرفای منفی نوشته بود دیگه کلا سیاه شد و دیگه خیلی از بین رفت تقریبا. اما این دیگه هنوز رنگ نارنجی خور حفظ کرده بود بعد از 20 روز. حالا نگاه کنی هر دویشی مال یک پرتقال است و نصف امزو یک پرتقاله، من دو دانه ظرف گذاشته شده و درهایشم بس بسته و در یک اتاق و در یک فضا گذاشته شده، اما یکی خراب میشه و دیگری خراب نمیشه. خب اینا چیه؟ اینا تمام آثاری ماوراء طبیعت و کارهای ماوراء طبیعی و غیر مادی و اعمالی از موسته که برای طبیعت عالم اثرگذار است. یا دمنه ایران در یک از شهرهایشی سازمان حوادث غیر مترقبه دمنه اینجاگام است که است دیزاستر منیجمنت که است گو اداره است که امی حادثه هایی که رخ میده مورا بررسی مونه، طوفان مای، سیل مای، زلزله مای، دیگه مای. اینا مگه در یک شهری در یک دهاتی رفتیم مگه در زمستان بود مگه سرمای شدیدی آماده بود مگه دو دانه باغ کنار هم قرار داشته، باغ سیب بود، اردویش هم مال سیب بود مگه. اما مگه در سرمای شدید مگه یک دانه زو باغ که کنار یک دیگه بود دیوار به دیوار، یک دانه باغ کاملا سوخته بود، یک دانهش هم کاملا سالم مانده بود. اینا مگه ما رفتی وقتی که تحقیقات انجام دادیم مگه فهمیدیم بعداً متوجه شدیم که صاحبی از اون باغی که باغش کاملا سالم مانده زکات میداده بوده و اویش که خراب شده باغش رو اهل زکات نبوده، زکات خور پرداخت نمیکرده بود. حوادث طبیعیه. لذا امیرنگا دمنی مختلف جاها شما تو که تجربه ها انجام گرفته. عرض می است که واقعا مردم متاسفانه اینمی حرفا را اگر یک دانه دانشمندی مثلا غیر اسلامی دمنی مردم از موبای بیزنس گودن مثلا مسلمان نباشه و حرفا را بای بیزنس خیلی خلاصه حزمونیم و خلاصه خیلی دوجد مایم که چی حرفای علمی و تحقیقاتی و فلانی چی آثار و اینا. اما امی حرفا را اگر از روایت ائمه علیهم السلام صحبت کردیم میگن این حرفا مالی 1400 سال قبل است و اینا حرفای قدیمی و فلان، شما هنوز گیری امزی روایات هستیم و فلان از این حرفا، در حالی که اینا امروز از لحاظ علمی ثابت شده. ای که ائمه اطهار علیهم السلام منی روایات از مو خیلی تاکید شده که خانه های خورا قد تلاوت قرآن منور کنین، نوروا بیوتکم بتلاوت القرآن. رسول خدا صلوات الله علیه فرمود اینها اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرج. یک حقایقی است که واقعا ما باید برایشان اعتقاد داشته باشیم، اینا از خود آثار داره، اثر داره. اینها حدیث کساره وقتی که بزرگان از ما خیلی تاکید مونه، یک از علتهایش امی است که این تلاوت ها و این کلام نورانی اینها باعث نزول برکت های خداوند متعال دمنی زندگی های از موش. پیغمبر خدا فرمود خانه های خور قد تلاوت قرآن نورانی کنین، امو کارایی را که یهود و نصارا انجام میده شما اونا را او کارا را شما انجام ندین. اونا چی کار کرد یهود و نصارا؟ مگه اونها کسته فرمود دمنی روایت است مگه صلوا فی الکنائس و اطلعوا بیوتهم، مگه نمازهای خور عبادات خور تمام دمنی عبادتگاه های خور انجام میداد، خانه های خور تعطیل کرد. منی خانه‌اش هیچ چیز نیست، نه عبادت، نه نماز، نه ایگو مناجات، هیچ چی وجود. تمام کارهای عبادی خود کجا انجام میدن؟ در مساجد و در عبادتگاه‌های خودم خان. رسول خدا فرمود شما این کارا نکنید. نماز جماعت خور، نماز یومی خور برین در من مسجد بخوانید. اونجا برین بخوانید. حالا مجلسی سخنرانی چیزی هم در مجلس مسجد میشه برین گوش کنید. اما دیگه یک نمازهای مستحبی خور مخصوصا تلاوت قرآن در من خانه انجام بدین. اینها علمای اخلاق همیشه تذکر میدن که بیشتر کوشش کن مستحبات خورد دمنه انظار و در روی بری مردم طولانی نکن. اینا یک وقتی دمنه انسان ریا ایجاد مونه، اینا یک وقتی دمنه انسان بعضی صفات پست و رذیله اخلاقی ایجاد مونه. اینا رو برین دمنه خانه در خلوت های خود انجام بدین، قرآن تلاوت کنین، خانه های خود نورانی کنین قد تلاوت قرآن، مجلس اهل بیت بگیرین. واقعا امام سلام الله علیه امام معصوم فرمود وقتی که در خانهش مجلس ذکر روزه ابو عبدالله حسین گرفته بود، ابو هارون مکفوف روزه خواند. گفته ابو هارون وقتی که مجلس ختم شد، گفت تو وقتی که روزه میخواندی یک فوج از ملائکه نازل میشد، یک فوج دیگه واپس بال میرفت.
اینا را درو امام صادق علیه السلام درو گفته است، حقایق است اینا. نازل میشه، ملائکه نازل میشه و ملائکه جایی که نازل شونه به برکت و به رحمت خدا نازل نموشنه. یک دنه خانه د قم بود 100 سال بود دمنش مجلس و روزه گرفته میشد. او خانه دیگه بعداً مصاحبه شوره وقف کرده بود برای امضی کار. علامه طباطبایی ولی شخصیت ها معرف دمنی از خانه دیوارهایش زیارت میکرد. بلا وجه نیه. 100 سال مگه دمنی از خانه ذکر روزه خوانده شده اینجا. معرف در و دیوارش را زیارت میگفت اینجا متبرک شده این خانه. واقعا نمیترسته. لہذا ما کوشش کنیم بسیار سنت خوبی است واقعا که یک اولاد در دنیا باید و ما چنین محفل بگیریم که ذکر قرآن که است هم خانه را منور کنیم و هم وجود از او نورسیده را خلاصه متبرک شون ان شاء الله. یک صلوات بخوانیم بر محمد و آله. من از یعنی زیارت خانه خدا نمیدونم مسجد و مثلا زیارت ائمه شرک هم در بالا نمیشه کما بری صحبت کنیم که کما آغاز کنیم. بله خب این خود جوابشی بسیار واضح و ساده است که اول خب ما باید شرک را تعریف کنیم. از مردم خودمون ارفار بزنیم. بله خب امور عرضمونم خدمت شما اینا رو باید شرک را اول تعریف کنیم برای ازونا که شرک یعنی چی؟ شرک یعنی که ما یک موجود دیگر را بیرون در عرض خداوند متعال قرار بدیم. درست شد یعنی خدای متعال هم سر جای خود یکی دیگه هم باید در عرض خدا قرار بگیره، در مقابل خدا قرار بگیره. مثلا اگر ما بایم از آقا امیرالمومنین علی علیه السلام در ازی عقیده کمک بخوایم که علی علیه السلام مستقلا بدون کمک خدا، بدون در نظر گرفتن خدا، خود آقا امیرالمومنین مستقلا مرا کمک منه. خب شرک واضح و شرک جلی است خلاصه، در حالی که هیچ شیعی از آقا امیرالمومنین قد از این عقیده کمک نمیخواید. ما از آقا امیرالمومنین از این خاطر کمک میخواهید چون آقا امیرالمومنین ولی خدا است. آقا امیرالمومنین به اذن خدا اگر یه چیز میده به اذن خدایه. خود آقا امیرالمومنین هم هیچ چی نداره، اگر از خدا جدا شونه آقا امیرالمومنین هیچ چی نیست. درست شد یعنی مثل که او بچه ریزه آمد خدمت رسول خدا صلوات الله علیه نشست، پیغمبر خدا فرمود مرا زیاد خوش داری یا بابی خوره؟ گفت شما رو زیاد خوش دارم. گفت مرا زیاد خوش داری یا مادر خوره؟ گفت شما رو زیاد خوش دارم یا رسول الله. گفت مرا زیاد خوش داری یا خود خوره؟ گفت ما جان فدای شما شدم. گفت خب مرا زیاد خوش داری یا خدا را؟ موقع بچه 13-14 ساله بود از جای خود بلند شد گفت یا رسول الله ما شما رو از خاطر خدا خوش دارم. اگر شما قد خدا ربطی نداشته باشین برای ما هیچ ارزشی ندارین. پس ما هم اگر مورد زیارت ائمه علیهم السلام و از اونا چیزی طلب مونی اونا رو واسطه قرار میدی که شما چون ولی خدا هستین و از جانب خدا یک ولایت شما رو ملاو شده و به اذن خدا یک کارای انجام بدین، قدمزو ولایتی که خدا شما رو داده باید حاجت از مر پورا کنه. درست شد یعنی و الا خدای نکرده اگر کسی باید قد از اعتقاد که امام علی مستقلا خود چی همه کاری کنه، خود شرک جلی و واضح است که کس ایرنگ عقیده نداره. این از واضحات است. ان شاء الله خداوند متعال تمام از ما توفیق بده که بتونیم خانه های خود قد ذکر قرآن و قد ذکر ائمه علیهم السلام نورانی و متبرک کنیم ان شاء الله. پروردگار عالم تمام کسانی که به اولاد است اونا را اولاد سالم و صالح عنایت کنه و ان شاء الله خداوند متعال قدم نو رسیده را برای استاد قاری زمان که است مبارک و میمون قرار بده ان شاء الله و یک عمر طولانی و بابرکت عنایت کنه. یک صلوات بخوانید بر محمد و آل محمد. الله صل على محمد و آل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد
والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين الله جميل لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين مصادق بالا اونجا از خیر Ben kare sattı eşit yani. بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ ربك الأكرم اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان
شاء الله. جميل، احسنتم يا استاذ. بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت. بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت. الله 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 الله، ما شاء الله، جميل. الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. صدق الله العلي العظيم. الرحيم. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء
بسم الله الرحمن الرحيم إن للمتقين مفازا إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا ما شاء الله أحسنت. حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا ما شاء الله أحسنت. طيب الله أنفسك. بسم الله الرحمن الرحيم إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا ما شاء الله أحسنتم يا أستاذ. الله فيك يا أستاذ. الله يفتح عليك. جميل ما شاء الله. الله يرزقك. صلى عليه. حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا ما شاء الله. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا ما شاء الله. جميل يا أستاذ. يفتح عليك. جميل. أحسنت. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن ما شاء الله ما شاء الله أحسنتم. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا ما شاء الله أحسنتم. لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا
ذلك اليوم الحق ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. نعم ما شاء الله. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه. يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. جميل ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها ما شاء الله ما شاء الله. والسماء وما بناها كلام جميل يا أستاذ ما شاء الله. أحسنتم طيب والله. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها. جميل يا أستاذ ما طيب شاء الله الله. أنفسكم. نعم جميل ما شاء الله. والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها
ما شاء الله. نعم. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها صدق الله العلي العظيم. عرض سلام و ادب و ارادت خدمت برادران گرامی. آرزوی سلامتی و رحمتی دارم و عرض خیر مقدم خدمت همه سروران گرامی. انشاءالله تلاوت بکنم آیات انتهایی از سوره مبارکه آل عمران. ثواب تلاوت رو هدیه میکنیم به حضرت فاطمه زهرا سلام الله علیها از برکات صلوات بر محمد و آل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رحمن يا رحيم يا أرحم الراحمين. ولله ملك السماوات والأرض. الله أحسن. طيب الله. والله على كل شيء قدير. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. الله أكبر. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. أحسن. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات. الله. لآيات
الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ما شاء الله. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك طيب الله جميل جميل سبحانك فقنا عذاب النار سبحانك فقنا عذاب النار سبحانه يا رب ما شاء الله. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم جميل الله ما شاء الله. ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك نعم جميل. ربنا ما خلقت هذا باطلا ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك سبحانك فقنا عذاب النار الله الله أكبر. ويتفكرون في خلق السماوات
سبحانك ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ما شاء الله. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار طيب الله جميل. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته ما شاء الله ما شاء الله. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا أحسنت حبيب الله. أحسنتم جميعا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار جميل. نعم جميل يا شيخ ما شاء الله. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان ما شاء الله. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان الله الله. ربنا إننا
سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا الله الله ربنا فاغفر لنا ذنوبنا جميل ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة الله الله جميل الله الله يا أستاذ ما شاء الله إنك لا تخلف الميعاد الله الله أحسنت أحسنت يا شيخ فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم الله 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 أحسنت يا شيخ جميل فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى أحسنت أحسنت جميل يا أستاذ أحسن ما شاء الله بعضكم من بعض فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا جميل جميل طيب الله في صوتك يا أستاذ وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات اللهم ارزقنا الجنة ما شاء الله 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 ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند
الله أكبر جميل أحسن لا إله إلا الله والله عنده حسن الثواب. نعم ما شاء الله الله الله. لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد. نعم جميل يا إلى أستاذ. الله إلى الله متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد. الله ما شاء الله لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار. لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار. جميل يا شيخنا ما شاء الله. أحسنتم طيب. رحم الله والديك يا أستاذ. لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار. ما شاء الله. نعم جميل يا أستاذ. ما شاء الله جزاك الله الله لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله. الله أكبر. لا إله إلا الله. ما شاء الله. ما شاء الله جميل جميل ما شاء الله. جزاك الله يا أستاذ ما شاء الله وما عند الله خير للأبرار. جميل الله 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 لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار. الله أكبر. لا إله إلا الله. جميل جميل نعم جميل ما شاء الله. الله الله لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله. الله والديك يا أستاذ. ما شاء الله.
يفتح عليك ما شاء الله. الله يحفظك ما شاء الله. الله وما عند الله خير للأبرار. ما شاء الله. طيب الله. وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم. الله جميل جميل أحسن. لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله. خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا. نعم جميل يا أستاذ ما شاء الله. جميل ما شاء جميل. الله. الله. أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب. طيب الله جميل. جميل يا أستاذ ما شاء الله. الله يا شيخ. لا إله إلا الله ما شاء الله. أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب. بارك الله فيك يا أستاذ ما شاء الله ما شاء الله. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. يا أيها الذين آمنوا اصبروا ورابطوا وصابروا ورابطوا واتقوا الله. جميل جميل. طيب الله يا شيخ أحسنت. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. صدق الله العلي العظيم. محمد وآل محمد وعجل فرجهم
اللهم ارزقنا خير الدنيا والآخرة بالقرآن واصرف عنا شر الدنيا وعذاب الآخرة بالقرآن اللهم نور قلوبنا بالقرآن وزين أخلاقنا بالقرآن ونجنا من النار بالقرآن اللهم ارحمنا بحرمة القرآن اللهم اكرمنا بكرامة القرآن اللهم اهدنا بهداية القرآن اللهم احفظ مسافرينا بالقرآن اللهم اشف مرضانا بالقرآن اللهم اجعل عواقب امورنا خيرا بالقرآن لا بحق تلاوت های قرآن کریم فرزند برومند نوزاد جناب قاری محمد زمان اکبری را برای والدینشون میمون مبارک بگردان به حق ثواب این تلاوت های قرآن عمرشون را طولانی با برکت عنایت بفرما خدایا به حق تلاوت های قرآن کریم فرزند برومند و نوزادشون را زیر سایه پدر و مادر به قله های موفقیت ها و خوشبختی ها برسان عاقبت امور جمع حاضر عاقبت امور نوزاد عزیز را ختم با خیر بفرما جهت سرسلامتی گل سرسبد عالم هستی سلامتی مسافرها شفای مریضها و جهت سرسلامتی حضار گرامی سرسلامتی قرای عزیز و مهمان گران قدرمان جناب استاد الحاج استاد قاری حسن مختاری که از کشور جمهوری اسلامی ایران تشریف آورده و سرسلامتی قاری انترنشنال و بین المللی کشور عزیزمون پاکستان جناب استاد وجاهت رضا و قرای عزیزمون جناب استاد یحیی و استاد سجاد زمانی و استاد قاری سید انور هاشمی و سایر اساتید که اسمشون رو نبردم خدا انشالله برکت و طول عمر به همه استادا و قرا عنایت بفرماید برای سرسلامتی همهشون جمعا به برکت 3 صلوات مهدی پسند الله